سلام و درود. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. با جلسه 4 از آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در این جلسه قصد داریم که با نقاط چرخش اجزا در سیستم معاملاتی ایچیموکو آشنا بشیم و یک معادل سازی و ساده سازی تشخیص سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو با نقاط چرخش اجزا در ایچیموکو داشته باشیم. در جلسه گذشته با اجزای سیستم معاملاتی ایچیموکو و نحوه محاسبه میانگین‌های 9 دوره، 26 و 52 دوره آشنا شدیم و همچنین با تشخیص ساختار در ایچیموکو با شیب و جهت اسپن بی آشنا شدیم. اشاره شد که در یک نگاه کلی و سریع میتونیم که با جهت و شیب اسپن بی ساختار مارکت رو در تایم فریم مشخص به دست بیاریم و همچنین اشاره شد که چرخش معتبر اسپن بی منجر به تغییر ساختار در ایچیموکو خواهد شد که تعریف چرخش معتبر رو از دیدگاه ایچیموکو گفتیم و اشاره شد که چرخش معتبر چرخشی هستش که علاوه بر این که شیب خطوط که در اینجا شیب اسپن بی منظور ما هستش تغییر داشته باشه، یعنی شیب اسپن بی از حالت مثبت به منفی و بالعکس تغییر کنه، باید بر روی نمودار قیمت هم بازه 52 دوره بالاترین سقف و پایینترین کف بازه 52 دوره شکسته بشه و در واقع چرخش اسپن بی، چرخش معتبر اسپن بی برابر با شکست بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره بر روی نمودار قیمت هستش. به این صورت که اگر ما چرخش اسپن بیمون یک چرخش معتبر باشه و یک چرخش صعودی معتبر باشه، باید بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته بشه و همچنین اگر چرخش نزولی اسپن بی یک چرخش معتبر باشه و به تغییر ساختار نزولی منجر بشه، باید بر روی نمودار قیمت هم پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته بشه. پس به صورت خلاصه چرخش معتبر اسپن بی منجر به تغییر ساختار از دیدگاه ایچیموکو خواهد شد و تعریف چرخش معتبر رو اشاره کردیم. با توجه به اینکه جلسات دوره به صورت پیوسته و ادامه دار هستش، در صورتی که جلسات قبل رو مطالعه نکردید توصیه میشه که حتما جلسات دوره رو از ابتدای دوره به صورت کامل مطالعه داشته باشید. در این جلسه در ابتدا از دیدگاه پراسکشن نقاط چرخش را خواهیم گفت و در ادامه با معادل سازی و ساده سازی این نقاط چرخش در ایچیموکو تشخیص سقف و کف‌های فرعی و اصلی رو خیلی ساده تر و دقیق تر خواهیم گفت. از دیدگاه پراسکشن همونطور که قبلا اشاره شد، هر حرکتی که بین کف و سقف اصلی تشکیل بشه برابر با حرکت یا ساختار اصلی برای ما هستش و
اشاره شد که در ساختار صعودی ما شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی بالاتر هستیم و همچنین در ساختار نزولی شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی پایین‌تر هستیم. خب اینجا با توجه به اینکه کف اصلی ما پایین‌تر از سقف اصلی ما تشکیل شده، در نتیجه یک حرکت یا ساختار صعودی رو شاهد هستیم. نقاط چرخش از دیدگاه پرکس اکشن به نقاطی گفته میشه که نمودار قیمت در اون نقاط تغییر جهت یا تغییر شیب میده و این نقاط چرخش با توجه به اینکه از سقف و کف‌های فرعی یا اصلی انجام بشه به نقاط چرخش فرعی و اصلی تقسیم میشه. در این نمودار با توجه به اینکه چرخش قیمت از یک کف اصلی انجام شده، در نتیجه این چرخش ما یک چرخش صعودی اصلی هستش و همچنین در این سقف اصلی با توجه به اینکه چرخش قیمت از یک سقف اصلی انجام شده، در نتیجه چرخش ما اینجا به عنوان یک چرخش نزولی اصلی در نظر گرفته میشه. در جلسات گذشته به نحوه تشکیل این سقف اصلی اشاره کردیم و گفتیم که در حرکت اصلاحی یا پولبک شکست آخرین کف فرعی برابر با تشکیل سقف اصلی خواهد بود و چون چرخش قیمت ما از یک سقف اصلی انجام شده، در نتیجه چرخش ما چرخش اصلی خواهد بود. در قسمت حرکت اصلاحی یا پولبک اشاره شد که تا وقتی که یکی از این دو کف یا سقف اصلی یا کف اصلی یا سقف اصلی شکسته نشه، هر حرکتی که بین این کف و سقف اصلی یا سقف و کف معتبر تشکیل میشه برابر با حرکت اصلاحی و پولبک خواهد بودش و در صورتی که سقف اصلی ما شکسته بشه ما شاهد ادامه ساختار خواهیم بود، ادامه ساختار صعودی، چون ساختار ما از قبل اینجا صعودی هستش و در صورتی که کف اصلی ما شکسته بشه ما شاهد تغییر ساختار خواهیم بودش. خب در ادامه میبینیم که این کف و سقفایی که در حرکت اصلاحی و پولبک تشکیل میشن چون کف و سقفای فرعی هستن، در نتیجه منجر به چرخش‌های فرعی میشن و وقتی که سقف اصلی ما با این حرکت شکسته میشه و پایین ترین کف ما از نقطه شکست و این سقف اصلی به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه، ما شاهد ادامه ساختار صعودی خواهیم بود و چون چرخش ما از این کف اصلی انجام شده، در نتیجه این چرخش ما به عنوان یک چرخش اصلی در نظر گرفته میشه و همچنین در ادامه با شکست این کف اصلی ما شاهد تغییر ساختار از صعودی به نزولی خواهیم بود و بالاترین سقف از نقطه شکست و این کف اصلی ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و چون چرخش قیمت ما از یک سقف اصلی انجام شده، در نتیجه این نقطه به عنوان یک چرخش نزولی اصلی در نظر گرفته میشه و همچنین نقاط سقف و کف‌های فرعی ما به عنوان چرخش‌های فرعی در نظر گرفته میشه. در ادامه با شکست آخرین سقف فرعی ما در حرکت اصلاحی یا پولبک این کف ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه و چون چرخش ما از یک کف اصلی انجام شده، چرخش قیمت ما، در نتیجه این کف به عنوان یک نقطه چرخش اصلی در نظر گرفته میشه و همچنین با شکست این کف اصلی بالاترین سقف از نقطه شکست و این کف اصلی به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و چون چرخش قیمت ما از یک نقطه سقف اصلی هستش، در نتیجه این نقطه به عنوان یک چرخش نزولی اصلی در نظر گرفته میشه. این روش تشخیص
سقف و کف‌های فرعی و اصلی و همچنین تشخیص ساختار مارکت از دیدگاه پراکس اکشن ممکنه برای خیلی ها سخت و پیچیده باشه، به خصوص برای کسایی که تازه وارد بازارهای مالی میشن. ممکنه به سادگی نتونن این سقف و کف‌های اصلی رو تشخیص بدن. هدف از آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو ابداع سبک و روشی بوده که تشخیص سقف و کف‌های معتبر و همچنین تشخیص ساختار ساده سازی و دقیق تر بشه. همانطور که در جلسه گذشته اشاره شد، اجزای ایچیموکو از 3 عضو یا میانگین اصلی 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره تشکیل شده که تعریف خط تنکانسن میانگین بازه 9 دوره بودش و تعریف خط کیجونسن میانگین بازه 52 دوره قبل بود و همچنین تعریف خط اسپن بی میانگین بازه 52 دوره بود. در این جلسه قصد داریم که با چرخش معتبر این اجزا در واقع سقف و کف‌های فرعی و اصلی و معتبر رو مشخص کنیم. در جلسه گذشته ما تعریف چرخش معتبر رو اشاره کردیم و گفتیم که وقتی که شیب خط ما تغییر پیدا میکنه باید بر روی نمودار قیمت هم حتما در اون بازه 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه شکسته بشه که چرخش ما یک چرخش معتبر باشه. در اینجا وقتی که خط آبی ما که خط تنکانسن هستش شیبش از حالت نزولی به صعودی تغییر میکنه، بر روی نمودار قیمت هم شاهد این هستیم که بالاترین سقف بازه 9 دوره ما شکسته میشه توسط این کندل سبز رنگ. بالاترین سقف بازه 9 دوره ما که این نقطه میشه شکسته میشه. در نتیجه این چرخش صعودی تنکانسن ما یک چرخش معتبره. یعنی علاوه بر این که شیب خط تغییر داده میشه باید بر روی نمودار قیمت هم حتما بالاترین سقف یا پایینترین کف اون بازه 9 دوره شکسته بشه که اینجا چون یک چرخش صعودی هستش باید بالاترین سقف بازه 9 دوره ما شکسته بشه که شکسته شده. در نتیجه چرخش تنکانسن ما یک چرخش معتبر هستش. چرا؟ چون بالاترین سقف بازه 9 دوره ما شکسته شده و وقتی از نقطه چرخش ما 9 کندل به سمت عقب بریم یا 9 دوره به سمت عقب بریم پایین ترین کف ما به عنوان کف فرعی در نظر گرفته میشه. در واقع چرخش معتبر تنکانسن برای ما سقف و کف‌های فرعی رو مشخص میکنه. در ادامه وقتی که بازه 26 دوره ما یعنی بالاترین سقف بازه 26 دوره ما شکسته میشه شاهد این هستیم که کیجونسن ما شیبش تغییر داده میشه. یعنی در واقع در ابتدا باید نگاه به خط کیجونسن کنیم. خب اینجا یک چرخش داشته، یک چرخش صعودی داشته. چرا؟ چون شیبش از حالت نزولی به صعودی تغییر داده شده. ولی آیا یک چرخش معتبر بوده؟ باید بریم بر روی نمودار قیمت و بازه 26 دوره بررسی کنیم. اینجا مشاهده میکنیم که بالاترین سقف بازه 26 دوره توسط این شادو کندل شکسته شده. خب اشاره شد که شکست بالاترین سقف و پایینترین کف میانگین دوره ها
با شادو کندل هم قابل قبوله. اینجا توسط این شادو کندل بالاترین سقف بازه 26 دوره شکسته شده. در نتیجه این چرخش صعودی گیجونسن برای ما یک چرخش معتبر هستش. وقتی که چرخش معتبر هستش، از نقطه چرخش معتبر 26 کندل یا 26 دوره وقتی به سمت عقب میایم، پایین ترین کف اون بازه 26 دوره رو مشخص میکنیم و اون کف به عنوان یک کف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع کف فرعی ما که با چرخش معتبر تنکانسن تشکیل شده بود، وقتی که گیجونسن ما چرخش معتبر داره، این کف فرعی تبدیل به کف اصلی میشه. پس تا اینجا چرخش معتبر تنکانسن برای ما سقف و کفهای فرعی رو مشخص میکنه و چرخش معتبر گیجونسن برای ما سقف و کفهای اصلی رو مشخص میکنه. یعنی ما با ایچیموکو و سیستم معاملاتی ایچیموکو قادر خواهیم بود که به سادگی و با دقت بالا سقف و کفهای فرعی و اصلی و همچنین معتبر رو که در ادامه خواهیم گفت رو که در پروستشن برای خیلی ها سخت و پیچیده است به سادگی در ایچیموکو مشخص کنیم. در ادامه وقتی که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته میشه و این شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره ما در واقع وقتی که ما 26 کندل به سمت جلو حرکت میکنیم و 26 کندل به سمت جلو منتقل میشه، برابر با چرخش معتبر اسپن بی هست. در جلسه گذشته تعریف خط اسپن بی رو اشاره کردیم و گفتیم که میانگین بالاترین سقف و پایینترین کف بازه 52 دوره برابر با خط اسپن بی هستش، ولی فرقش با خط تنکانسن و گیجونسن این است که 26 کندل به سمت جلو حرکت داده شده یا شیفت داده شده. یعنی ما وقتی که خط تنکانسن و گیجونسن رو محاسبه میکنیم بر روی لایو چارت قرار دارن، ولی خط اسپن بی وقتی که بر روی نمودار قیمت محاسبه میشه 26 کندل به سمت جلو حرکت میکنه و در واقع در فاز آینده سیستم معاملاتی ایچیموکو هستش. خب اینجا وقتی که بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته میشه، معادل چرخش معتبر اسپن بی هستش. خب ما اینا همزمان انجام میشه. در واقع وقتی که اینجا نقطه لایو چارت ما بودش و ما 26 کندل به سمت جلو حرکت میکردیم، شاهد چرخش معتبر صعودی اسپن بی بودیم. خب چرخش اسپن بی علاوه بر این که برای ما تغییر ساختار رو مشخص میکنه، وقتی که بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته میشه و معادل چرخش صعودی اسپن بی بر روی فاز آینده نمودار قیمت ایچیموکو هستش، از این نقطه که بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته شده ما 52 کندل وقتی به سمت عقب حرکت کنیم، پایین ترین کف این بازه 50 دوره برای ما تشکیل کف معتبر رو خواهد داد. پس در نتیجه چرخش معتبر اسپن بی که برابر با شکست بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 52 دوره هست، علاوه بر این که تغییر ساختار رو برای ما مشخص میکنه، برابر با تشخیص سقف و کف‌های معتبر هستش. اشاره شد که وقتی که سقف و کفی معتبر میشه، ما انتظار داریم که قیمت وقتی نزدیک اون سقف و کف میشه به اون سقف و کف واکنش داده بشه. سقف و کف‌های اصلی و فرعی ممکنه به راحتی شکسته بشه، ولی وقتی سقف و کفی معتبر میشه به راحتی شکسته نمیشه. چرا؟ چون وقتی سقف و کفی معتبر میشه در واقع اون نقاطی هستش که معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان در اون نقاط
حجم معاملات خرید و فروش خودشون رو قرار میدن و وقتی قیمت نزدیک این سطوح یا سقف و کفا میشه، ما انتظار واکنش، برگشت یا حتی ریورس رو از این سقف و کفای معتبر داریم. خب ما در ایچیموکو قادر خواهیم بود که با چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر این که تغییر ساختار رو بر روی نمودار قیمت و همچنین به صورت چشمی بر روی خود خط اسپن بی مشخص کنیم، سقف و کفهای معتبر هم با چرخش معتبر اسپن بی مشخص میشه و این اعتبار و دقت خط اسپن بی رو در سیستم معاملاتی ایچیموکو به ما نشون میده. در ادامه مثالی از چرخش نزولی اجزا رو خواهیم داشت. در روی نمودار مشاهده میشه که شیب خط تنکانسن، این خط آبی رنگ، از حالت صعودی به نزولی تغییر داده شده و وقتی که بر روی نمودار قیمت بررسی میکنیم میبینیم که پایین ترین کف بازه 9 دوره ما با این شادو قیمت شکسته شده. این شادو قیمت پایین ترین کف بازه ما رو شکسته. در نتیجه این چرخش نزولی تنکانسن ما یک چرخش معتبر هستش و وقتی از این نقطه چرخش 9 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم، بالاترین سقف بازه 9 دوره رو مشخص میکنیم و اون بالاترین سقف بازه 9 دوره ما به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه. ما اینجا تونستیم با چرخش معتبر نزولی تنکانسن به سادگی و با دقت بالا این سقف فرعی رو مشخص کنیم، کاری که در پروسکشن برای خیلی ها تشخیص این سقف فرعی سخته. واقعا در پروسکشن بدون ایچیموکو تشخیص سقف و کفای اصلی برای خیلی ها، مخصوصا کسایی که تازه وارد معاملات تکنیکال میشن، سخته. ولی وقتی که از ایچیموکو کمک میگیریم، از سیستم معاملات ایچیموکو کمک میگیریم، چرخش معتبر تنکانسن به سادگی و با دقت بالا برای ما سقف و کف‌های فرعی رو مشخص میکنه و این یک امتیاز برای این سیستم معاملاتی خواهد بود. در ادامه وقتی که خط قرمز رنگ ما که این خط کین جونسن هستش، شیبش از حالت صعودی به نزولی اینجا تغییر داده میشه، مشاهده میکنیم که بر روی نمودار قیمت هم پایین ترین کف بازه 26 دوره ما شکسته میشه. در نتیجه این چرخش نزولی کی جونسن برای ما یک چرخش معتبره. چرخش معتبر چرخشی هستش که علاوه بر تغییر شیب اجزای تنکانسن کی جونسن اسپن بی، حتما بر روی نمودار قیمت هم باید پایین ترین کف یا بالاترین سقف اون بازه مشخص شکسته بشه، بازه 9 دوره، 26 دوره و 50 دوره. اینجا وقتی که خط کی جونسن ما شیبش تغییر داده میشه از حالت صعودی به نزولی، بر روی نمودار قیمت هم مشاهده میکنیم که پایین ترین کف این بازه 26 دوره توسط این کندل قرمز رنگ شکسته میشه. در نتیجه این چرخش نزولی کی جونسن برای ما یک چرخش معتبره و از نقطه چرخش معتبر کی جونسن وقتی 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم، بالاترین سقف اون بازه 26 کندل برای ما تشکیل سقف اصلی رو میده. در نتیجه این کف سقف فرعی ما تبدیل به سقف اصلی میشه با چرخش کی جونسن. در واقع چرخش تنکانسن برای ما سقف و کفای فرعی رو مشخص میکنه. در ادامه وقتی که کی جونسن چرخش معتبر داره، اون سقف و کف فرعی تبدیل به سقف و کف اصلی میشه. همچنین در ادامه وقتی که
پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته میشه. اینجا یک بازه 52 دوره هستش و پایین ترین کف بازه 52 دوره در این نقطه شکسته شده توسط این کندل قرمز رنگ. این پایین ترین کف بازه 52 دوره ما بوده، توسط این کندل قرمز رنگ شکسته شده که معادل این هستش که وقتی که 26 کندل به سمت جلو میریم شاهد چرخش معتبر نزولی اسپن بی هستیم. خب تعریف خط اسپن بی رو اشاره شد که وقتی که میانگین بازه 50 دوره بر روی نمودار قیمت مشخص میشه باید 26 کندل به سمت جلو شیفت داده بشه تا به خط اسپن بی برسیم. در واقع خط اسپن بی در فاز آینده ایچیموکو هستش. ما خطوط تنکانسن و کیجونسن در فاز حال هستش و خطوط اسپن بی ما در فاز آینده قرار داره. یعنی وقتی که پایین ترین کف بازه 50 دوره بر روی نمودار قیمت شکسته میشه به صورت همزمان در 26 کندل جلوتر شاهد چرخش نزولی اسپن بی هستیم. این شما از روی نمودار قیمت راحت میتونین چرخش نزولی اسپن بی رو، چرخش مرتبطش رو تشخیص بدید. اینجا به صورت چشمی تشخیص میدیم، ولی وقتی که میخوایم مشخص کنیم که آیا این چرخش معتبر هستش باید حتما بر روی نمودار قیمت یک بازه 50 دوره یا یک باکس 50 دوره به سمت عقب رسم کنیم و وقتی که پایین ترین کفش شکسته بشه برابر با چرخش نزولی هستش. شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره معادل چرخش صعودی اسپن بی هستش. شکست پایین ترین کف بازه 50 دوره معادل چرخش نزولی اسپن بی هستش. خب وقتی که اسپن بی ما یک چرخش نزولی معتبر داره، علاوه بر این که ساختار ما تغییر میکنه، اینجا از نقطه‌ای که شکست انجام میشه وقتی که 52 کندل به سمت عقب میریم بالاترین سقف بازه 52 دوره برابر با سقف معتبر خواهد بود. یعنی چرخش معتبر اسپن بی ما علاوه بر تغییر ساختار برای ما سقف و کف‌های معتبر را تشخیص میده. اینجا اگه بخوایم تشخیص سقف و کف‌های معتبر رو از دیدگاه پروسکشن بگیم، در این نقطه که تنکانسن ما چرخش داره از دیدگاه پروسکشن راحت نیست تشخیص این سقف فرعی، ولی با چرخش تنکانسن و شکست پایین ترین کف بازه 9 دوره به راحتی این سقف فرعی مشخص میشه. در ادامه همچنین با چرخش معتبر کیجونسن شاید این هستیم که بالاترین سقف از نقطه چرخش معتبر کیجونسن وقتی که 26 کندل به سمت عقب میریم بالاترین سقفش معادل تشکیل سقف اصلی هستش. اگر بخوایم از دیدگاه پروسکشن مشخص کنیم، شکست آخرین کف فرعی که این کف میشه معادل تشکیل سقف اصلی خواهد بود. یعنی وقتی که این کف فرعی شکسته میشه برای ما سقف اصلی به وجود میاره، ولی وقتی که با دیدگاه ایچیموکو بخوایم این سقف کف ها رو مشخص کنیم خیلی راحت تر و خیلی دقیق تر میتونیم این سقف و کف ها رو مشخص کنیم. از دیدگاه پروسکشن برای ما و برای خیلی ها میتونه سخت و پیچیده باشه، ولی از دیدگاه ایچیموکو وقتی که چرخش معتبر اجزای ایچیموکو رو تشخیص میدیم در واقع داریم تشخیص سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو تشخیص میدیم. خب در ادامه شاهد هستیم که در این نقطه پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته شده در این نقطه و وقتی که پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته میشه از این نقطه ما اگر 52 دوره به سمت عقب حرکت کنیم
بالاترین سقف این بازه 50 دوره برابر با سقف معتبر خواهد بود. خب اینجا درسته که پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته شده، ولی اگر 26 کندل به سمت جلو رو بخوایم بررسی کنیم میبینیم که اسپن بی ما چرخش صعودی نداشته، یعنی شیبش تغییر نکرده. در نتیجه ما تغییر ساختار نداریم، ما اینجا شاهد ادامه ساختار خواهیم بود. موقعی ما میتونیم بگیم که چرخش اسپن بی ما هم تغییر ساختار داره و هم سقف و کف‌های معتبر رو برای ما مشخص میکنه که هم شیب خط اسپن بی تغییر داده بشه و هم بر روی نمودار قیمت پایین ترین سقف یا بالاترین کف بازه 52 شکسته بشه. اینجا فقط بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 52 شکسته شده، ولی بر روی خط اسپن بی شیب تغییر داده نشده. در نتیجه ما تغییر ساختار نداریم، شاهد ادامه ساختار نزولی هستیم، ولی برای ما یک سقف معتبر تشکیل میشه. چرا؟ چون وقتی پایین ترین کف بازه 52 شکسته میشه، از این نقطه شکست بر روی نمودار قیمت 52 کندل به سمت عقب بریم، بالاترین سقف اون بازه 52 دوره برابر با تشکیل سقف معتبر هستش. پس سقف معتبر برای ما با شکست پایین ترین کف معتبر تشکیل میشه، ولی چون بر روی خط اسپن بی شیب تغییر داده نمیشه، ما تغییر ساختار دیگه نداریم. اینجا ادامه ساختار نزولی خواهیم داشت. در این نقطه چون هم شیب خط اسپن بی تغییر کرده بود و هم بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته شده بود، هم شاهد تغییر ساختار بودیم در این نقطه و هم بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته شد، یعنی سقف اصلی ما تبدیل به سقف معتبر شد. در ابتدا سقف ما فرعی بود، این نقطه بودیم، در این نقطه بودیم لایو چارت و فقط تیکانسن ما چرخش داشت. در ادامه وقتی که گیجونسن ما چرخش داشت، این سقف فرعی تبدیل به سقف اصلی شد و همچنین در ادامه وقتی که بازه پایین ترین کف بازه 50 دوره ما شکسته شد و ما چرخش نزولی اسپن بیو داشتیم، این سقف اصلی تبدیل به سقف معتبر شد. وقتی سقف و کفی معتبر میشه، انتظار داریم که قیمت به اون سقف و کف واکنش نشون داده بشه. ما در سقف و کف‌های فرعی و اصلی انتظار واکنش قیمت نداریم و ممکنه قیمت خیلی راحت سقف و کف‌های اصلی فرعی رو بشکنه و هیچ واکنشی نداشته باشه. ولی وقتی که سقف و کفی معتبر میشه، یعنی معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان در اون نقاط سفارشات خرید و فروش خودشون رو قرار میدن و وقتی قیمت به این نقاط یا به این سقف و کف‌های معتبر میرسه، ما انتظار واکنش، برگشت و ریورس رو داریم. در بعضی از مواقع ما بر روی چارت شاهد این هستیم که همزمان بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 9 دوره، 26 دوره و یا 52 دوره شکسته میشه. در واقع بالاترین سقف و پایین ترین کف بازه 9 دوره، 26 دوره و 50 دوره مشترک هستش. بر روی این شکل مشاهده میکنید که این نقطه که توسط این کندل شکسته شده هم بالاترین سقف بازه 26 دوره هستش و هم بالاترین سقف بازه 52 دوره هستش. یعنی با شکست این نقطه توسط این کندل هم کیجونسن چرخش صعودی معتبر داره و هم 26 کندل وقتی به سمت جلوتر حرکت میکنیم شاهد چرخش صعودی معتبر اسپن بی هستیم. خب ما به این چرخش های همزمانی چرخش های برابری هم میگیم، یعنی به صورت همزمان بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 9 دوره، 26 دوره و 50 دوره شکسته میشه.
چرخش‌های همزمانی برای ما نوید یک حرکت با مومنتوم قوی هستند. اینجا وقتی که بالاترین سقف بازه 26 دوره برابر شده با بالاترین سقف بازه 50 دوره، یعنی به صورت همزمان بر روی لایو چارت کی جونسن ما چرخش صعودی معتبر داشته و وقتی 26 کندل به سمت جلو حرکت میکنیم میبینیم که همزمان با چرخش صعودی کی جونسن اسپن بی ما هم چرخش صعودی داشته و در این نقطه که کی جونسن ما چرخش صعودی داشته وقتی 26 کندل به سمت عقب میام و پایین ترین کف رو مشخص میکنیم، یک کف اصلی برای ما مشخص میشه. چون چرخش همزمانی داشته، همزمان این کف اصلی تبدیل به کف معتبر میشه. خب چرخش های همزمانی یا برابری این خاصیت رو دارن که برای ما نوید یک حرکت یا قدرت حرکت با مومنتوم بالاتر رو به ما یا برای ما مشخص میکنن و ما از چرخش های همزمانی به این نکته پی میبریم که احتمالاً شاید یک حرکت شارپ صعودی یا نزولی خواهیم بود. خب اینجا چون چرخش ما یک چرخش همزمانی صعودی هستش، شاید و انتظار داریم که یک حرکت با مومنتوم قویتر و شارپتر شکل بگیره. وقتی که بالاترین سقف بازه 26 دوره ما برابر با بالاترین سقف بازه 52 دوره ما هستش و مشاهده میکنید هم در بازه 26 دوره و هم در بازه 50 دوره بالاترین سقف مشترک هستش، برابر هستش و با این کندل مشترکاً بالاترین سقف بازه 26 دوره و 50 دوره شکسته میشه. در نتیجه چرخش بالاترین سقف بازه 26 دوره برابر با چرخش معتبر کی جونسن بود و همچنین شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره برابر با چرخش معتبر اسپن بی بود. این ما وقتی که اینجا کی جونسن ما میچرخه همزمان 26 کندل جلوتر رو بررسی کنیم، اشاره شد که اسپن بی نسبت به لایو چارت همیشه 26 کندل جلوتر هستش. یعنی ما وقتی که اینجا کی جونسن ما چرخش صعودی معتبر داره 26 کندل به سمت جلوتر رو بررسی کنیم و روی نمودار میبینیم که اسپن بی ما هم چرخش صعودی معتبر داشته. خب این چرخش یک چرخش چون همزمان هست و یک برابر هستش در لحاظ زمانی، ما بهش میگیم یک چرخش همزمانی یا چرخش برابری و خودش برای ما اثبات یک حرکت با مومنتوم قوی خواهد بود. خب برای اینکه آموزش این جلسه که بسیار جلسه مهمی هستش و در واقع چرخش‌های معتبر اجزا رو معادل سازی کردیم و ساده سازی کردیم با تشخیص سقف و کف‌های فرعی و اصلی و معتبر در پروسکشن، برای اینکه یادگیری ما بهتر و دقیق‌تر بشه بر روی چارت واقعی هم این چرخش ها رو با هم بررسی خواهیم داشت. با من همراه باشید. نمودار قیمتی بیت کوین رو مشاهده می‌کنیم. همونطور که در این جلسه توضیح داده شد، قصد داریم که با شناسایی و تشخیص چرخش معتبر اجزای تینکانسن کی جونسن و اسپن بی که شامل میانگین‌های 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره هستش رو سقف و کف‌های فرعی و اصلی و معتبر رو که در پروسکشن واقعا تشخیص این سقف و کف‌ها برای خیلی ها سخت و مشکل هست رو مشخص کنیم. چرخه حرکتی در ایچیموکو که به تغییر ساختار یا تغییر روند منجر میشه، در ابتدا با
چرخش معتبر تنکانسن شروع میشه. یعنی ابتدای چرخه حرکتی که در نهایت به تغییر ساختار منجر میشه، در ابتدا شروعش در ایچیموکو با چرخش معتبر تنکانسن هستش و در ادامه شاهد کراس بین تنکانسن و کیجونسن هستیم که وقتی که حرکت صعودی هست این کراس یک کراس صعودی خواهد بود که تنکانسن از پایین کیجونسن را قطع خواهد کرد و شاهد یک کراس صعودی خواهیم بود و همچنین در ادامه شاهد چرخش معتبر کیجونسن هستیم و در نهایت با چرخش معتبر اسپن بی این چرخه تکمیل میشه و تغییر ساختار تایید خواهد شد. همونطور که قبلا گفته بودیم با یک نگاه ساده و سریع میتونیم تشخیص بدیم که ساختار ما یک ساختار صعودیه. چرا؟ چون با یک نگاه بر روی نمودار ایچیموکو و همچنین جهت و شیب خط اسپن بی مشاهده میکنیم که شیب خط اسپن بی صعودی و مثبت و به سمت بالا هستش. در نتیجه با یک نگاه کلی و سریع میتونیم تشخیص بدیم که ساختار مارکت در این تایم فریم مشخص صعودی هستش. یکی از امتیازها و مشخصه های سیستم معاملاتی ایچیموکو اینه که ما با یک نگاه میتونیم ساختار مارکت رو از روی شیب نمودار اسپن بی و حتی چرخش معتبر اسپن بی تشخیص بدیم. خب میخوایم با چرخش معتبر اجزا سقف و کفهای فرعی اصلی و معتبر رو بر روی چارت قیمت مشخص کنیم. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که در این نقطه شیب خط آبی رنگ که خط تنکانسن هستش از صعودی به نزولی تغییر داده شده و وقتی میایم بر روی نمودار قیمت از نقطه‌ای که چرخش تنکانسن رو بر روی نمودار مشاهده میکنیم یک بازه 9 دوره رسم میکنیم، بالاترین شکست پایین ترین کف این بازه 9 دوره برای ما چرخش نزولی تنکانسن رو تایید میکنه و این چرخش برای ما یک چرخش نزولی معتبر میشه. موقعی که چرخش اجزای تنکانسن کیجونسن و اسپن بی برای ما یک چرخش معتبر میشه که بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف یا بالاترین سقف اون بازه شکسته بشه. اینجا چون قصد داریم که چرخش معتبر نزولی تنکانسن رو مشخص کنیم بر روی نمودار قیمتی از نقطه چرخش یک بازه یا باکس 9 دوره به سمت عقب رسم میکنیم و مشاهده میکنیم که وقتی پایین ترین کف این بازه توسط این شادو قیمتی شکسته میشه این چرخش تنکانسن ما تبدیل به یک چرخش معتبر میشه. همچنین از نقطه چرخش وقتی که 9 کندل به سمت عقب میریم بالاترین سقف اون بازه 9 دوره ما به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه. پس چرخش معتبر تنکانسن برای ما سقف و کفهای فرعی رو تشکیل میده. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم شاید این هستیم که خط قرمز رنگ ما که خط کیجونسن ما هستش در این نقطه
یک چرخش نزولی داره. در این نقطه ما شاهد یک چرخش نزولی هستیم. وقتی روی نمودار قیمتی میایم یک بازه 26 دوره به سمت عقب رسم میکنیم، مشاهده میکنیم که در این نقطه پایین ترین کف بازه 26 دوره ما شکسته میشه توسط این شادو قیمتی. پایین ترین کف بازه 26 دوره ما در این نقطه توسط شادو قیمت شکسته میشه و در نتیجه این چرخش نزولی کیجونسن ما چرخش معتبر میشه و وقتی که از نقطه چرخش یک بازه یا باکس 26 دوره به سمت عقب رسم میکنیم، بالاترین سقف بازه 26 دوره ما تبدیل به سقف اصلی میشه. پس این سقف فرعی ما تبدیل به سقف اصلی خواهد شد و در حقیقت با چرخش معتبر کیجونسن سقف و کفهای اصلی مشخص خواهد شد. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم شاهد تشکیل سویچ کومو هستیم، یک سویچ کومو نزولی. در جلسات گذشته اشاره شد که ما صرفاً با سویچ کومو صعودی و نزولی مجاز نیستیم که تشخیص بدیم که ساختار یا روند ما تغییر پیدا کرده و تغییر ساختار یا روند با چرخش معتبر اسپن بی خواهد بود. خب در این نقطه مشاهده میکنیم که اسپن بی ما یک چرخش نزولی داشته. ما برای اینکه مشخص کنیم که آیا این چرخش نزولی یک چرخش معتبر بوده و به تغییر ساختار نزولی منجر میشه، باید بیایم بر روی نمودار قیمت هم این چرخش معتبر رو بررسی کنیم. خاطر همین از نقطه چرخش اسپن بی 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم و وقتی که به این نقطه میرسیم مشاهده میکنیم که در اینجا اگر ما یک بازه 52 دوره به سمت عقب رسم کنیم، مشاهده میکنیم که با این شادو قیمت پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شده. در نتیجه این چرخش اسپن بی یا چرخش نزولی اسپن بی یک چرخش معتبر خواهد بود و بالاترین سقف بازه 52 دوره ما اینجا به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. اشاره شد که وقتی که اسپن بی ما چرخش معتبر داره، علاوه بر تغییر ساختار ما سقف و کفهای معتبر در بازه 52 دوره تشکیل میشه. اینجا وقتی که اسپن بی ما چرخش داره و ما 26 کندل به سمت عقب میریم و بر روی نمودار قیمت میایم یک باکس 52 دوره رسم میکنیم، این نقطه رو که بررسی میکنیم میبینیم که در این نقطه با این شادو قیمت پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شده و از نقطه چرخش اسپن بی که اینجا بر روی نمودار قیمت میشه در واقع، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما تبدیل میشه به سقف معتبر. پس در نتیجه با چرخش معتبر اسپن بی سقف‌ها و کف‌های معتبر برای ما تشکیل خواهد شد و این سقف اصلی ما تبدیل به سقف معتبر میشه. همونطور که قبلا اشاره شد، وقتی که
سقف و کفی تبدیل به سقف و کف معتبر میشه، در واقع انتظار داریم که قیمت وقتی به این سقف و کف‌های معتبر میرسه شاید واکنش و برگشت از این سطوح باشه. چرا؟ چون سقف و کف‌های معتبر در واقع همون نقاطی هستن که معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان سفارشات خرید و فروش خودشون رو در اون نقاط ثبت میکنن. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم، در این نقطه مجدد این سقف معتبر که قبلا سقف اصلی بوده شکسته میشه. ما اگر یک خطی رسم کنیم از نقطه‌ای که سقف معتبر یا سقف اصلی ما تشکیل شده تا نقطه‌ای که شکست انجام شده، مشاهده میکنید که با شادو کندل این سقف معتبر ما شکسته میشه و در واقع از دیدگاه پراکسی اکشن پایین ترین کف ما در این بازه که شکست در این نقطه انجام شده و بالاترین سقف اصلی یا معتبر ما در این نقطه بوده و شکست ما در این نقطه انجام شده، پایین ترین کف ما اینجا به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه و وقتی که از دیدگاه ایچیموکو میایم بررسی میکنیم میبینیم این نقطه برابر با شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره ما هم هستش. در نتیجه علاوه بر این که این کف ما به کف اصلی تبدیل میشه یا تغییر داده میشه، به کف معتبرم تبدیل میشه. چرا؟ چون در بازه 52 دوره شاهد شکست بالاترین سقف این بازه هستیم، یعنی هم شاهد تغییر ساختار از نزولی به صعودی هستیم و همچنین در بازه 50 دوره وقتی که بالاترین سقف بازه 50 دوره ما شکسته میشه، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما تبدیل به کف چی میشه؟ به کف معتبر میشه. و ما با چرخش معتبر میانگین های 9 دوره و 26 دوره و 52 دوره در ایچیموکو قادر خواهیم بود که خیلی ساده تر و دقیق تر سقف و کف های فرعی و اصلی و معتبر رو مشخص کنیم. خب در ادامه وقتی که قیمت به سمت جلو حرکت میکنه، مشاهده میکنیم که اینجا شاهد چرخش نزولی گیجونسن هستیم. البته ما اینجا در این نقطه یک چرخش نزولی گیجونسن داریم، ولی وقتی بر روی نمودار قیمت نگاه میکنیم میبینیم در این نقطه پایین ترین کف بازه 26 دوره ما شکسته نشده. ما اگر از این نقطه چرخش گیجونسن یک بازه 26 دوره به سمت عقب بکشیم، کاملا مشخصه که این چرخش معتبری نیستش. چرا؟ چون باید در این نقطه می اومد پایین ترین کف بازه 26 دوره ما شکسته می شد که این چرخش ما به عنوان یک چرخش معتبر در نظر گرفته می شد، ولی همونطور که مشاهده می کنید اومده بالاترین سقف ما یا در واقع کسر سخت داشتیم یا از دست دادن سخت داشتیم. ما در اینجا چرخش گیجونسن ما یک چرخش معتبر نبوده، یک چرخش نزولی معتبر نبوده. طبق تعریف چرخش معتبر باید در این نقطه می اومد پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته می شد که این چرخش ما یک چرخش معتبر می شد. اینجا در واقع کسر سقف 26 دوره بوده، نه شکسته شدن
پایین ترین کف بازه 26 دوره. در نتیجه این چرخش برای ما یک چرخش معتبر نیست و چرخش های معتبر در ایچیموکو برای ما هیچ اعتباری ندارند، چون منجر به حرکت و یا مومنتوم حرکت نخواهد شد. جلوتر وقتی میایم این چرخش کی-جونسن رو در این نقطه بررسی میکنیم، مشاهده میکنیم که بازه 26 دوره ما اگه بازه 26 دوره است کنیم، کاملا مشخص است که بازه 26 دوره ما، یعنی پایین ترین کف بازه 26 دوره ما در این نقطه شکسته شده و در نتیجه این چرخش نزولی کی-جونسن یک چرخش معتبر خواهد بود. همچنین وقتی که 26 کندل به سمت جلو حرکت میکنیم یا شیفت میدیم، مشاهده میکنیم که در 26 کندل جلوترم ما شاهد چرخش نزولی اسفن بی هستیم. پس در نتیجه این چرخش یک چرخش همزمانی و برابره که پایین ترین کف بازه 26 دوره و 52 دوره تقریبا به صورت همزمان شکسته میشه، حالا با اختلاف جزئی یک کندل، و در نتیجه در بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه، چون که اینجا با چرخش نزولی کی-جونسن همزمان در 26 کندل جلوترم اسفن بی ما چرخش معتبر داشته و پایین ترین کف بازه 26 دوره و 52 دوره با اختلاف جزئی یک کندل شکسته شده و میشه بگیم چرخش همزمانی شکل گرفته یا چرخش برابری شکل گرفته. در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر این که برای ما تغییر ساختار رو مشخص میکنه، منجر به تشخیص و مشخص شدن سقف و کف‌های معتبر هم خواهد شد. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. همچنان ساختار ما نزولی هستش، چون که بر روی نمودار ایچیموکو و خط اسپن بی شاهد این هستیم که شیب خط اسپن بی ما نزولی هستش و در این نقطه ما یک چرخش نزولی معتبر داشتیم. چرا؟ چون وقتی که 26 کندل به سمت عقب میریم و بازه 52 دوره رو رسم میکنیم، مشاهده میکنیم که پایین ترین کف 52 دوره ما که یک کف معتبر هم بوده شکسته شده. در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان یک سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب به سمت جلو میریم. همچنان ساختار ما نزولی هستش، چون که شیب خط اسپن بی ما منفی و نزولی هستش و اگر ما مجدد یک بازه 52 دوره از این نقطه رسم کنیم، مشاهده میکنیم که همچنان بالاترین سقف ما در این بازه این سقف معتبر خواهد بود. ما اگر یک بازه 52 دوره رسم کنیم، کاملا مشخصه که بالاترین سقف ما همچنان در این بازه 50 دوره این سقف خواهد بود و همچنان درسته که اینجا پایین ترین کف مجدد شکسته که نشده، چون پایین ترین کف بازه 50 دوره ما اینجا بودش. اینجا به این صورته که در این بازه 50 دوره همچنان این سقف برای ما معتبره
و وقتی که این بازه 50 دوره رو آپدیت میکنیم و به سمت جلو میبریم، بازم همچنان در این بازه 50 دوره این سقف برای ما معتبر خواهد بود. مجدد وقتی که آپدیت میکنیم این بازه 52 دوره رو، مشاهده میکنیم که در اینجا دیگه یک سقف معتبر جدید برای ما تشکیل میشه. اینجا با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره ما در این نقطه، دقیقاً در این نقطه، با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره ما توسط این شادو قیمت، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. درسته که ما اینجا چرخش معتبر اسپن بی نداشتیم، ولی چون پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شده، بالاترین سقف بازه 50 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه، ولی همچنان شاهد ادامه ساختار نزولی هستیم. در نتیجه وقتی که پایین ترین کف و یا بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته میشه، ولی چرخش اسپن بی یک چرخش معتبر نیست، سقف و کف‌های معتبر تشکیل میشه ولی ما تغییر ساختار نداریم، شاهد ادامه ساختار هستیم که اینجا شاهد ادامه ساختار نزولی هستیم. خب در ادامه مشاهده میکنیم که در این نقطه، دقیقاً در این نقطه، تنکانسن ما یک چرخش صعودی داشته و وقتی که بر روی نمودار قیمت میایم بررسی میکنیم، یک بازه 9 دوره به سمت عقب میکشیم، حتی در واقع باید بازه 8 دوره به سمت عقب بکشیم. چرا؟ چون در این پلتفرم معاملاتی شمارش کندل اول حساب نمیشه و ما در واقع اینجا باید یک بازه 8 دوره بکشیم، چون وقتی به صورت چشمی و دستی شمارش انجام میدیم مشاهده میکنیم که وقتی میشماریم 9 کندل هستش، ولی بر روی پلتفرم معاملاتی عدد 8 رو به ما نشون میده. پس ما در واقع وقتی که بر روی پلتفرم معاملاتی 8 کندل به سمت عقب میریم، برابر با همون 9 کندل چشمی و دستی هستش. خب در این بازه 9 دوره مشاهده میکنیم که بالاترین سقف بازه 9 دوره ما شکسته میشه توسط این کندل یا شادو کندل و در نتیجه پایین ترین کف بازه 9 دوره ما به عنوان یک کف فرعی در نظر گرفته میشه و در واقع چرخش معتبر تنکانسن برای ما کف و سقف‌های فرعی رو مشخص میکنه. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که کیجونسن ما، یعنی خط قرمز رنگ ما، در این نقطه چرخش داشته، دقیقاً در این نقطه. و وقتی که میایم بر روی نمودار قیمت بررسی میکنیم که ببینیم آیا این چرخش یک چرخش معتبر بوده، ما در واقع 26 کندل حالا به سمت عقب میریم که چون گفتم در این پلتفرم معاملاتی باید 25 کندل به سمت عقب بریم، مشاهده میکنیم که بالاترین سقف بازه 26 دوره ما توسط این کندل شکسته شده، در نتیجه پایین ترین کف بازه 26 دوره ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه و میتونیم اینطور بگیم که چرخش معتبر کیجونسن باعث تشکیل یا مشخص شدن سقف و کف‌های معتبر میشه. اینجا چون چرخش کیجونسن ما یک چرخش صعودی معتبر بوده، در نتیجه پایین ترین کف بازه 26 دوره ما از نقطه چرخش به عنوان
کف اصلی در نظر گرفته میشه. در نتیجه چرخش معتبر کیجونسن برای ما کف و سقف‌های اصلی رو مشخص میکنه. خب وقتی که به سمت جلو حرکت میدیم نمودار قیمت رو مشاهده میکنیم که بر روی خط اسپن بی که نسبت به لایو چارت همیشه 26 کندل جلوتر هستش یک چرخش صعودی ما اینجا داریم و شیب خط اسپن بی از حالت نزولی به صعودی تغییر داده میشه در این نقطه. ما باید بررسی کنیم که آیا این چرخش به عنوان یک چرخش معتبر هست یا نیستش. در نتیجه از نقطه چرخش اسپن بی ما 26 کندل وقتی که به سمت عقب برمیگردیم و میایم یک بازه 52 دوره به سمت عقب رسم می‌کنیم مشاهده می‌کنیم که در این نقطه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته میشه و پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و کف اصلی ما در واقع تبدیل به کف معتبر خواهد شد. پس در نتیجه چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر این که برای ما تغییر ساختار رو مشخص میکنه منجر به مشخص شدن کف و سقف‌های معتبر خواهد شد. خب در ادامه مشاهده میکنیم که شیب خط اسپن بی ما صعودی شده و مثبت شده و این نشان دهنده اینه که ساختار ما به صورت چشمی بر روی نمودار اسپن بی صعودی شده. خب به همین صورت ما میتونیم با چرخش معتبر اجزای ایچیموکو که شامل میانگین‌های 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره خواهد بود چرخش‌های معتبر یا سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو مشخص کنیم. خب ما در پرسکشن یک مشکل بسیار بزرگی داریم و خیلی‌ها با این مشکل مواجه هستن، اینه که به راحتی نمیتونن سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو مشخص کنن. اینجا با ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو ما قادر هستیم که چرخش معتبر اجزای ایچیموکو رو که شامل تنکانسن، کیجونسن و اسپن بی هست رو معادل سازی و ساده سازی کنیم برای تشخیص دقیق‌تر و بهتر و ساده‌تر سقف و کف‌های اصلی، فرعی و معتبر و این یک امتیاز و آپشن خیلی مهمی هستش که سیستم معاملاتی ایچیموکو دارا هستش. خب ما اگر بخوایم از دیدگاه پراکسکشن هم تشخیص سقف و کف‌های اصلی و حتی معتبر رو تشخیص بدیم که همونطور که در جلسات گذشتم اشاره شد، اینجا وقتی که در این نقطه بالاترین سقف اینجا الان وقتی که در واقع اسپن کیجونسن ما میچرخه ما شاهد این هستیم که آخرین کف فرعی ما شکسته میشه. اینجا چرخش تنکانسن یک چرخش معتبر هستش. در اینجا دقیقا ما اگر یک بازه 9 دوره
از این نقطه رسم کنیم کاملا مشخص هستش که چرخش تنکانسن ما یک چرخش معتبر هستش. چرا؟ چون در بازه 9 دوره بالاترین سقف بازه 9 دوره ما شکسته شده، در نتیجه پایین ترین کفش به عنوان کف فرعی در نظر گرفته میشه و وقتی که بر روی نمودار قیمت از دیدگاه پروکسکشن این کف فرعی شکسته میشه، در نتیجه بالاترین سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. خب اینجا چرخش کیجونسن ما منجر به تشکیل این شد که پایین ترین این کف ما که به عنوان یک کف فرعی بود شکسته شد. یعنی در واقع ما چرخش کیجونسن ما معادل تشکیل سقف و کف اصلی خواهد بود و وقتی که مجدد کیجونسن ما اینجا چرخش صعودی معتبر داره، پایین ترین کف ما به عنوان کف اصلی مشخص میشه و وقتی که میاد این سقف اصلی شکسته میشه، این کف اصلی تبدیل به کف معتبر میشه. از دیدگاه پروکسکشن وقتی که این نقطه شکست انجام میشه، از این نقطه شکست تا این سقف اصلی یا سقف معتبر ما، وقتی که پایین ترین نقطهش رو بررسی میکنیم به عنوان کف اصلی یا کف معتبر در نظر گرفته میشه که وقتی که این سقف اصلی شکسته میشه در واقع این کف به عنوان یک کف معتبر در نظر گرفته میشه. در ابتدا یک کف اصلی میشه ولی چون سقف اصلی شکسته شده این کف به عنوان یک کف معتبر مشخص میشه و از دیدگاه پروکسکشن دقیقاً این تشکیل سقف و کف‌های اصلی و معتبر برابر و منطبق خواهد بود با تشخیص سقف و کف‌ها در ایچیموکو و تفاوت تشخیص سقف و کف‌های اصلی و معتبر در پروکسکشن و ایچیموکو این هستش که ما در ایچیموکو خیلی ساده تر با چرخش معتبر اجزا میتونیم سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو مشخص کنیم، ولی خب در پروکسکشن برای خیلیا این تشخیص یه مقداری سخت‌تر و مشکل‌تر خواهد بود و ایچیموکو اومده این سختی و مشکلات رو کمتر کرده و کار رو ساده تر کرده و البته دقت هم افزایش پیدا کرده. خب به پایان این جلسه که جلسه 4 بود رسیدیم. اگر بخوایم خلاصه ای از این جلسه رو که نقاط چرخش بود و مرور کنیم، به این صورت بود که ما چرخش های معتبر اجزای ایچیموکو رو که شامل میانگین های 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره بود و به عنوان خطوط تنکانسن، کیجونسن و اسپن بی در نظر می گرفتیم، این چرخش های معتبر اجزا رو معادل سازی و ساده سازی کردیم برای تشخیص سقف و کف های فرعی و اصلی و معتبر در پروکسکشن و در واقع با ایچیموکو و چرخش معتبر اجزا ما سقف و کف های فرعی و اصلی و معتبر رو که در پروکسکشن واقعا برای خیلیا تشخیص سخت هستش رو آسان و دقیق تر کردیم. امیدوارم که این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. در جلسه بعدی که جلسه 5 خواهد بود با تشخیص و رسم سطوح معتبر که در واقع تشخیص سقف و کف‌های معتبر خواهد بود بیشتر آشنا خواهیم شد و بیشتر صحبت خواهیم کرد
حتما بر روی چارت تمرین و تکرار داشته باشید، چون که با تمرین و تکرار مستمر میتونید توانایی تشخیص و شناسایی سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو با چرخش معتبر اجزای ایچیموکو مشخص کنید. تا جلسه بعدی موفق و پایدار باشید.